به نام انسان باشیم. دانه میچید کبوتر، به سرافشانی بید. لانه میساخت پرستو، به تماشا خورشید. صبح از پشت سپیداران می آمد باز، روز با شادی گنجشکان میشد آغاز. نغمه سازان سراپرده دستان و نوا، روی این سبزه گسترده سراپرده رها. دشت همچون پر پروانه پر از نقش و نگار، پرزنان هر سو پروانه رنگین بهار. هست و من یافته ام در همه ذرات بسی، روح شیدای کسی، روح نسیم نفسی. میوزد در همه این روح نوازشگر پاک، میوزد در همه این نور و نسیم از دل خاک. چشم اگر هست به پیدا و به ناپیدا باز، نیک بیند که چه غوغاست در این چشم انداز. مهر چون مادر میتابد سرشار از مهر، نور میبارد از آینه پاک سپهر. میتپد گرم هم آواز زمان قلب زمین، موج موسیقی رویش چه خوش افکنده طنین. ابر می آید سر تا پا ایثار و نثار، سینه ریزش را می بخشد بر شالیزار. رود می گرید تا سبزه بخندد شاداب، آب می خواهد جاری کند از چوب گلاب. خاک می کوشد تا دانه نماید پرواز، باد می رقصد تا غنچه بخواند آواز. مرغ می خواند تا سنگ نباشد دلتنگ، مهر می خواهد تا لعل بسازد از سنگ. تاک صد بوسه ستاند، صد بوسه ز خورشید ستاند از دور، تا که صد خوشه چو خورشید برآرد انگور. سرو نیلوفر نشکفته نوخاسته را می دهد یاری تا از شاخه بیاید بالا. سرخوشانند همه، سرخوشانند ستایشگر خورشید و زمین. همه مهر است و محبت، نه جدال است و نه کین. اشک می جوشد در چشمه چشمم ناگاه، بغض می پیچد در سینه سوزانم آه. پس چرا ما نتوانیم که اینسان باشیم؟ به خود آییم، به خود آییم و بخواهیم که انسان باشیم. به خود آییم و بخواهیم که انسان باشیم.